حرف ترامپ را شما شنیدید؟ بعضی از این حرفایی که در این سفر رئیس جمهور آمریکا به منطقه مطرح شد لایق جواب دادن نیست. بعضی از این حرفایی که در این سفر رئیس جمهور آمریکا به منطقه مطرح شد لایق جواب دادن نیست. اینقدر سطح حرف پایینه که مایه سرافکندگی گوینده حرف و مایه سرافکندگی ملت آمریکاست. یکی دو جمله رو باید روش توجه بکنیم. رئیس جمهور آمریکا به این کشورهای عربی یک الگویی رو پیشنهاد میکنه که به قول خود او با این الگو این کشورها بدون آمریکا 10 روزم نمیتونن زندگی کنن. اینجوری گفت دیگه. We're protecting you. You might not be there for 2 weeks without us. You have to pay for your military. این حرف ترامپ را شما شنیدید؟ خطاب به آل سعود گفت که اگر ما نباشیم 2 هفته شما نیستید. این حرف ترامپ را شما شنیدید؟ حالا هم در معاملات خود، در رفتار خود، در پیشنهادهای خود همین الگو رو به اینها داره مجددا ارائه میده و تحمیل میکنه، جوری که اینها بدون آمریکا نتوانند زندگی کنند. مطمئناً این الگو شکست خورده است. به همت ملت‌های منطقه آمریکا از این منطقه باید برود و خواهد رفت.